خدا کجاست؟ کجا باید خدا یافت؟ خداوند متعال چه فرموده در حدیث قدسی؟ انا عند المنکسرة قلوبهم، من کنار شکست دلان هستم. دل به دست آور که حج اکبر است. از هزاران حج یک دل بهتر است. همیشه دنبال رفتن به حج و عمره نباشید. حج عمره در کنار شماست. ای قوم به حج رفته کجایید؟ کجایید؟ معشوق همینجاست. بیایید بیایید. دلها را به دست آوریم، شکست دلان را دریابیم. خدا اونجاست. فردای قیامت خداوند متعال که بندگان خودش را دوست دارد، همه را دوست دارد، خیر و هدایت همگان را میخواهد. پیامبرش هم همچنین. حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. فردای قیامت خداوند متعال از ما میپرسه، میفرماید مرضت فلم تعودنی، من بیمار شدم تو به عیادت من نیامدی؟ آدمی میگوید خدایا تو بیمار شدی، من به عیادت تو بیام؟ میفرماید بله، بنده من بیمار شد. اگر به عیادتش میرفتی مثل این که به عیادت من آمدی. استطعمتک فلم تطعمنی، من از تو طعام خواستم، خواهش کردم، تو توجه نکردی. میگوید من به تو طعام بدهم، خزائن ارض و سماوات در دست توست، تو مالک الملکی. میفرماد بنده من، بنده گرسنه شکم برهنه تن به تو مراجعه کرد، دست خیرت کوتاه بود، دست درازی نداشتی به او. اگر دست دراز میکردی مثل این که در حق من دست دراز کردی. چون بنده من هست، من او را دوست دارم. خدا ما را دوست داره، ولی ما همدیگر را دوست نداریم. ما نسبت به همدیگر جفا و جور داریم. و هل الدین الا الحب، دین مگر چیزی جز محبت هست؟ والذی نفسی بیده لا تدخلوا الجنة حتی تؤمنوا ولا تؤمنوا حتی تحابوا. پیامبر میفرماید کلید بهشت دو چیزه: ایمان و محبت همدیگر داشتن. ایمان به خدا پایه و اساس کارهای نیکه، جهت دهنده کارهای خیره. اون چیزی که این انسان را راغب و تشویق به کارهای نیک و پسندیده میکنه ایمان به خدا و ایمان به روز جزاست. ایمان به اون روزی که خداوند متعال به انسانها بر حسب اعمالشان نمره و درجه و منزلت میدهد. قیامت که بازار مینون هست، بازار بهشت، منازل به اعمال نیکو دهند. اونجا نمره به حسب اعمال به ما میدهند. ما در این بعد عزیزان، بعد انسانی دین، خیلی غفلت و کوتاهی داریم. ولی ماهی هر وقت از آب گرفته شود تازه است. جلو ضرر از هر جا بگیریم نعمت است. فرصت را برای خودمون غنیمت بدانیم. از حالا یک صفحه جدیدی در زندگیمون آغاز کنیم. برنامه جدیدی را برای خودمون تدوین کنیم. نسبت به رعایت حقوق یکدیگر، ادا کردن این حقوق دقت و توجه کنیم. از همکنون ما می توانیم با تجدید عهد و پیمانمون با خداوند متعال انسانی موفق، انسانی سرفراز، انسانی آبرومند باشیم. و ما ذلك علی الله بعزیز.